عرض ادب و احترام خدمت تک تک شما دانشجویان عزیز، مهندسین گرامی. بنده امیرعلی زاوری هستم. به کانال خودتون یعنی علمی تو آکادمی خوش اومدید. امروز با جلسه یعنی بخش دوم از مکانیک سیارات و جلسه سوم از این درس شیرین و لذت بخش کنار شما هستیم. امروز مفاهیم پایه‌ای رو قراره بررسی بکنیم، پیش نیاز ورود به مکانیک سیارات، و سعی می‌کنیم که نگاه گذرایی داشته باشیم و کلی که بتونیم یه مقدار از مفاهیم دستمون بیاد و سپس خدمت شما ادامه مسیر رو هم طی بکنیم. خب دوستان، ما یه فهرست مطالبی تو این جلسه تهیه کردیم، خدمت شما بیان میکنم، یه نگاه کلی داشته باشید. اولا اینکه خب اصلا سیال چی هستش، بررسی میکنیم که به چه دسته از موادی سیال میگن و چه رابطه‌ای بهش حاکم هست. بعد از اینکه سیال رو شناختیم، حالا وارد حوزه هایی که مکانیک سیالات توش فعالیت داره اشاره میکنیم و وارد اولین مفهوم کلیدی مکانیک سیالات میشیم، شرط عدم لغزش، که خب خیلی مهم هستش این شرط و جزو اولین مفاهیمی هست که توی مکانیک سیالات یاد خواهیم گرفت. و سپس هم وارد دسته‌بندی جریان ها خواهیم شد و در نهایت هم ما یه شرحی میدیم از سیستم، محیط و مرز. قبل اینکه خدمت شما دوستان عزیز مطالبی رو بیان کنم، میخوام خدمت شما یه دید کلی بدم از روند تدریسمون. اولا اینکه ببینید، ما توی این جلسه که حالا مشخصه چی رو میخوایم بررسی کنیم، یه سری کلیات موضوع رو، ولی از جلسات بعد ما خواص سیال رو بررسی میکنیم، استاتیک سیالات، و بعد از اینکه خواص سیال رو شناختیم، اولین چیزی که ما باش روبرو هستیم استاتیک سیالات هست دوستان. یعنی اولین مهره‌ای از شطرنج مکانیک سیالات استاتیک سیالات هستش که حالا میاد اونجا مثلا فشار رو تعریف میکنیم، در حالت سکون مانومتر رو تعریف میکنیم، نیروی شناوری که شما حالا توی دبیرستان احتمالاً هم خوندید، حالا یادتون رفته 100% بازی اشاره میکنیم، چون خیلی مهمه این نیرو، مخصوصاً بعدها که تو انتقال حرارت کانوکشن میخوایم، انتقال حرارت به اصطلاح جابجایی هم میخوایم ازش استفاده بکنیم، خیلی مهمه. و نیروهای وارد بر دریچه ها، حالا دریچه های کانال، سد، این چیزهایی که بچهای عمران خیلی باهاش درگیر هستن، بچهای عمران استفاده باید بکنن از این فلوید استاتیک، یکی از مهمترین مباحثشونه. بعد میایم به دینامیک سیالات میپردازیم دوستان عزیزم. بحث ما وارد قضیه انتقال رینولدز میشه، مشتق مادی، مثلا دیدگاه‌های لاگرانژ و اویلری، اینا همه کامل توی اون فصل‌ها خدمت شما بیان می‌کنیم. حرکت سیال رو بررسی می‌کنیم، خیلی ساده، همون چیزی که شما تو دینامیک حرکت رو بررسی می‌کردید، ما میایم اینجا حالا حرکت سیال رو بررسی می‌کنیم، خیلی ساده‌تر. همون دیدگاه‌های اویلر رو، نمیدونم لاگرانژ و اینا رو میایم حالا عرضم خدمت شما سیالاتیش می‌کنیم. دوستان عزیز، نیازی هم نیست که حالا دوباره وارد دینامیک بشید، ببینید دینامیک رو وارد بشید، ببینید که دینامیک چی بوده یا حالا بخواید مرور بکنید. نه، همینجا اگه مطلبی باشه بیان میکنیم، ولی خب خوش به حال کسایی که واقعا دینامیک رو بلدن دیگه. عرضم خدمت شما که بعد حالا قوانین بقای جرم و مومنتوم خطی، اینا رو همه رو میایم آنالیز میکنیم با هم دیگه، و تو همین از فلوید داینامیک میایم بیرون. توی مبحث بعدی هم تحلیل ابعادی میکنیم، مدل سازی سیالاتی رو میگیم، نحوه انجام تحلیل های ابعادی رو میگیم، اعداد بدون بعد مهم رو میگیم، و اینکه اصلا برای چی استفاده میکنیم. این ختم سیالات یک ما هستش. و تو سیالات دو هم که اصلا بحث ما کامل میره سمت باز هم داینامیک سیالات. اما کلا خود مکانیک سیالات حالا خودش رفتار بین حالا گاز و عرضم خدمت شما مایعات رو در حالت سکون و حالتی که در حال حرکت هستن بررسی میکنه. و خود علم مکانیک اصلا علم حرکت و سکون اجسام هستش. و اینکه در به اصطلاح این علم حرکت علم حرکت و سکون اجسام رو حالا ما میایم توی مکانیک
سیالات، اونو تو سیالات پیاده سازی میکنیم که خب شاخه‌های مختلفی داره عزیزان. ببینید ما حالا استاتیک سیالات رو گفتیم، دینامیک سیالات رو گفتیم، بعدش حالا مثلا توی هیدرودینامیک توی جریان هایی که غیر قابل تراکم هستن و به جریان هایی گفته میشه، حالا مخصوصا مایع ها، مخصوصا آب یا گازهایی که لو اسپیدن، سرعت کمی دارن و عرضم خدمت شما در کل جریان هایی که غیر قابل تراکم، حالا تراکم پذیری و جریان تراکم پذیر و تراکم ناپذیر خودشون بر اساس عدد ماخ بررسی میشن و اونجا مثلا میگن که آقا اگه عدد بیبعد ماخ بالاتر از 3 دهم پایینتر از 3 دهم بود، حالا مثلا جریان تراکم پذیره، تراکم ناپذیره و اینجور دسته از مسائل. ما توی لایه اول مکانیک سیالات این بحث ها رو بررسی میکنیم. توی لایه دوم و لایه حالا بروزتر مکانیک سیالات ما میایم هیدرولیک رو بررسی میکنیم، یعنی همین هیدرودینامیکی که به اصطلاح کاربردی شده، میایم تو کانال ها، لوله ها این بحث ها رو ادامه میدیم و بحث هایی مثل حالا بحث اچوک یا تهویه مطبوع باز میاد وسط و یه مقداری ادوانس تر که دیگه وارد تقریبا میشه گفت بخشای ادوانس فلوید مکانیک میشیم. دینامیک گازها هستش که کلا میریم جریان تراکم پذیر، اونجا دیگه میایم نازل و شوک و اینا رو بررسی میکنیم، پدیده شوک و حالا نازل ها رو بررسی میکنیم که خیلی ما درگیرش فعلا نیستیم و بعید میدونم حالا هم درگیرش بشیم. و در نهایت هم که ایرودینامیکه که دیگه شما احتمالاً خیلی شنیدید ایرودینامیکو که مثلا آقا ایرودینامیک این ماشین خوبه، ایرودینامیک اون ماشین بده. در کل اون جریان سیالیه که حول محور حالا یک جسمی که دارای یک سطحی هستش و ما میخوایم اونو، حالا اون ماشینمون باشه یا حالا جنگنده باشه، هر چی باشه میخوایم اونو بهینه ترش کنیم و از این دست ما یه بخشی هم داریم طبق موضوع ایرودینامیک. میرسیم به اولین بحثمون، بحث این که اصلا سیال چی هستش. یه شکلی داریم اینجا، من خدمت شما عرض میکنم که چی رو میخوایم بیان بکنیم. شما یه 2 صفحه رو اینجا مشاهده میکنید که صفحه بالایی به اصطلاح یه نیروی این رو میکشه این صفحه رو و حالا صفحه پایینی رو ما ساکن در نظر میگیریم و یه جامدی هم اینجا در نظر میگیریم. حالا فکر کنید که جامد، حالا ما مایش هم در نظر میگیریم با سطح تماس A. ببینید دوستان، بریم تعریف فیزیکی سیال رو اول با هم دیگه بیان کنیم. سیال کلا ماده‌ای هستش که تحت هر مقدار تنش برشی به طور پیوسته تغییر شکل میده. یعنی نگاه کنید، ما چیزی تحت عنوان شیر استرس داریم یا تنش برشی، درسته؟ که از مکانیک سیال، از مقاومت مساله حالا قطعا یادتونه دیگه، چون فصل اول بود، خیلی ساده، چیز خیلی پیچیده هم نبود. ما تنش برشی داشتیم اینجا و سیال رو اینجوری بررسی میکنیم، میگیم که آقا سیال تحت هر مقدار تنش برشی به طور پیوسته تغییر شکل میدهد. این یعنی چی؟ این یعنی که اگر ما تنش برشی رو با تا در نظر بگیریم، متناسب با، اینجا دقت کنید، تغییرات کرنش یا همون استرین به زمان. حالا اینو داشته باشید از من تا الان. حالا این مفهومش یعنی چی؟ ببینید ما میایم میگیم که آقا جامد میتونه تنش برشی رو تحمل بکنه، درسته؟ توی اسلاید بعد خدمت شما میگم این که شیر استرس و نورمال استرس رو با هم دیگه میدونیم از مقاومت مساله که
حالا این شیر استرس تو موازات سطح داره اعمال میشه و نورمال استرس عمود بر صفحه اعمال میشه. خب شیر استرسی که ما میگیم در نظر بگیرید، فرض بکنید که ما یه پاککنی داریم. اصلا شما فرض بکنید که این شکل اصلا یه پاککنی هستش. فرض مثال این پاککن از دوور میکشیم، چی اتفاق میفته؟ پاککن بعد از چند لحظه دوباره به حالت اولیش برمیگرده. درسته؟ یعنی اینکه صرفاً تنش برشی جامد فقط با کرنش متناسب هستش. خب این مشخصه، ولی چیزی که برای ما تازگی داره اینه که آقا نگاه کن، اگر ما توی لحظه اول شما یه روغن رو حالا در نظر بگیرید داخل بین این دو صفحه، یه روغن رو در نظر بگیرید که با زاویه آلفا نسبت به حالا اصلا زاویه هم نداشته باشه در حال حاضر، شما فرض بکنید که یه همچین حالتی داشته باشه، یعنی یه مستطیل کامل. خب تو ثانیه صفرم بعد میایم آقا یه فورس ایجاد میکنیم از صفحه بالا، اینو میکشیم، این روغن رو میکشیم، چه اتفاقی میفته؟ پیوسته تغییر شکل میده. یعنی چی؟ یعنی اینکه این آلفا برای ما تغییر شکل زاویه ایجاد میکنه. یعنی فرض مثال توی تی مساوی 1 ثانیه یه همچین فرمی با زاویه آلفا پیدا میکنه. خب آقا این یعنی اینو چجوری میشه تفسیرش کرد؟ اینکه توی مثلا 1 ثانیه یه همچین فرمی با زاویه آلفا گرفته، میگیم که این تغییر شکل پیوسته که حرفشو زدیم اینجا، مفهومش همون کرنشه. اگه یادتون باشه مقاومت مساله، حالا اگه یادتون هم نیست که تغییر شکل پیوسته رو ما کرنش میگفتیم، حالا تغییر شکلی که بر صورت استرین هستش ما کرنش میگفتیم. حالا این تغییر شکلی که انجام شده با یه زاویه انجام شده دیگه. پس اگر ما کرنش رو اینجوری در نظر بگیریم که مساوی با تغییر شکل زاویه‌ای هست، خود این برابر میشه با کرنش زاویه‌ای. درسته؟ حالا با گاماش بر ترتیب سیال که مایعات و گاز میشه تحمل تنش برشی رو نداره، ولی عرضم خدمت شما با کوچکترین تنش برشی یه کرنش پیوسته ایجاد میشه. این مفهوم یه مفهومیه که خدمت شما اول جلسه بیان میکنم که بدونید که اون تعریفی که ما میگفتیم آقا مثلا چه بدونم تو دبیرستان میگفتیم توانایی سیال چیزی که توانایی جاری شدن داره و شکل ظرف خودش رو میگیره، تو دبیرستان میگفتیم. ولی اینجا فرق میکنه، اینجا میگیم آقا ما یه تنش برشی داریم که همواره در حال تغییره و این سیال تحت هر مقدار تنش که از در واقع از نوع برشی هست به طور پیوسته در حال تغییره، که حالا رابطه‌ای براش لحاظ میکنیم که بشه به دست آوردش این مقدار. بعد دوستان نگاه کنید، ما باز هم از مقاومت مساله گفتیم دو نوع ما دسته از تنش ها رو داریم، تنش نرمال و تنش برشی، که حالا تنش برشی رو تنش نرمال هم که عرضم خدمت شما سیالی که ما داریم قادر به تحمل این تنش هست. این تنش هم یعنی حالا آب باشه، گاز باشه، هرچی. شما اگه آب رو در نظر بگیرید، فرض مثال همین الان آب رو در نظر بگیرید، یه لحظه شما انگشتتون رو میکنید داخل آب به صورت عمودی، میبینید که اتفاقی نمیفته، یعنی نهایتا مثلا فقط فرو رفتگی ایجاد میشه دیگه. پس این سیال ما قادر هستش که تنش برشی رو به اصطلاح هندلش بکنه، قادر به تحمل هست. اما گفتیم که توی تنش برشی تحمل قادر به تحمل نیست این سیال ما. چیزی که باید اینجا بهش دقت کرد اینه که این به اصطلاح تنش نرمالی که ما در موردش حرف میزنیم، حالا F نرمال تو اون سطح که ما داریم، ما اینو فشار هم بیان میکنیم عزیزان.
ببینید فشار یک نوع خاصی از تنش نرمال هستش. یادتون باشه اینکه ما میگیم که حالا هر چیزی رو ما میتونیم فشار تعریف کنیم رو سطح، نه، ما در واقع چیزی که مؤلفه‌ای که عمود بر سطح باشه رو توی سیالات ما میگیم آقا این فشار، ما میتونیم اینو فشار یعنی تنش برشی رو میتونیم، حالا تنش نرمال رو میتونیم فشار هم تفسیر بکنیم. اما خب تنش برشی اینطوری نیست دیگه، مماسه بر سطح، خیلی ساده. از این که بگذریم میریم تو قسمت یه چیزی هم البته خدمت شما بگم، اینه که خب زمانی که سیال ساکن باشه یه قانون طلاییه، یادتون باشه اینو همیشه، ما تنش برشی نداریم. گفتیم دیگه زمانی سیال حرکت میکنه یا تغییر شکل زاویه‌ای میده که تنش برشی بهش اعمال بشه، ولی زمانی که سیال ساکن باشه ما تنش برشی نخواهیم داشت. این از این نکته اول. نکته دوم هم که خدمت شما اینجا بیان کردم، گفتم که آقا فشار تنها تنش موجود رو توی سیال ساکن میشه تنش نرمال یا هم حالا بعدا میگیم فشار استاتیکی تعریف میکنیم. نتیجه فیزیکی اینه که اگر تنش برشی وجود داشته باشه سیال شروع به حرکت میکنه. پس اگر من اینجا خدمت شما مینویسم تنش برشی وجود داشته باشه اینجا سیال حرکت دارد، اما اگر تنش برشی نباشد پس قطع به یقین سیال سکون است که این هم خب خدمت شما بیان کرد. توی قسمت بعدی ما یه دید مولکولی میخوایم با هم دیگه داشته باشیم دوستان. همونجوری که میدونیم خب یه مقداری هم میریم سراغ به اصطلاح شیمی دبیرستان، اینکه ما یه نگاه مولکولی داریم دیگه به هر حال به تمامی اجسام و تمامی حالا هر چیزی تو هستی وجود داشته باشه. نگاه مولکولی خیلی کوتاه خدمت شما اگه بخوام بگم، خب یه استراکچری داریم، استراکچر جامد هست، مولکول ها تقریبا قفل شدن یعنی نزدیک به هم هستن، یه استراکچر کاملا نزدیک به همی دارن. اون سمت مایع رو داریم که نزدیک به همه مولکول ها ولی آزاد برای حرکت نسبی، نزدیک به همه ولی خب یه حرکت نسبی هم دارن. ولی یه بحث جالبی که اینجا به وجود میاد بحث گازها هستش. یعنی شما گاز رو به هیچ عنوان نمیتونی حرکتش رو پیش بینی کنی، آزاد، تصادفی، فاصله زیادی از هم دیگه داره، اصلا یه جورایی میشه گفت خیلی در هم پر هم، اصلا نمیشه گفتش. حالا چیزی که من خیلی دوست دارم تو گازها با هم دیگه بررسی بکنیم این موضوع. ببینید من اول میام خدمت شما فشار تو گاز رو میگم، بعد میام فشار تو مایع رو میگم. سالی دو که دیگه بحث مقاومت مساله‌ایه که برمیگرده به تنش‌های نرمال و برشی و نمیدونم استرین و حالا کورنش و این رو داستانا که مثلا کاری نداره. ما چیزی که مد نظرمونه این دوتا لیکوید و گاز. فشار تو گاز رو ما چه جوری بیان میکنیم؟ دو تا چهره داره فشار توی گاز. یعنی کلا ما البته اینجوری بگم که فشار رو ما به دو گونه بیان میکنیم. اولین گونه فعلا چهره حالا میشه گفت مولکولی و میکروسکوپیه و چهره دوم ماکروسکوپی. این دوتا چی به ما میگن؟ خیلی مهمه. چهره اول که میکروسکوپی چهره مولکولی رو به ما نشون میده و چهره دوم ماکروسکوپی چهره مهندسی تر رو نشون میده. توی این دنیا، یعنی دنیای مولکولی، فشار نتیجه برخورد و انتقال مومنتوم از گازها به دیواره ها هستش. خب اینو که اصلا دیگه باش هیچ بحثی در موردش بحثی نداریم که یه بخشی از انرژی حالا
منتقل میشه. میلیاردها این برخورد تو هر ثانیه جمع میشن و چیزی که ما حس میکنیم بهش میگیم فشار گاز. حالا توی دنیای مهندسی که آقا ما نمیتونیم بیایم تک تک این مولکولا رو بررسی بکنیم بگیم آقا اینجا فشارش فلان قدره، اینجا فشارش فلان قدره، اینجا فشارش فلان نمیدونم پاسکال فلان مثلا اتمسفره، نه نمیتونیم این کارو بکنیم. پس میگیم چیکار میکنیم؟ میگیم بجاش رفتار متوسط کل مولکول ها رو بررسی میکنیم و با یک ابزار ساده که همون پرشر گیج یا گیج فشار هست، همین ابزارهایی که مثلا شما میخواین برید باد لاستیکتون رو باد بکنید، همون گیج فشاری که میگیرید از حالا خودتون باد میزنید یا حالا میدید اون بنده خدایی که فشار رو تنظیم میکنه حالا باد میزن لاستیکتون رو، این دستش همونه. پس این نمیاد تک تک مولکول ها رو اندازه بگیره ها تو باد لاستیک، این میاد یه متوسط کل مولکول ها رو میگیره و فشار کل رو اندازه میگیره. این گذار از دید میکروسکوپی به مایکروسکوپی همون جایی که فیزیک از سطح مولکولی به سطح مهندسی میرسه و ما شروع میکنیم به کندوکاو در مهندسی. پس این فشار تو گاز هست. اما فشار تو مایع چگونه بررسی میشه عزیزان؟ فشار تو مایعات خیلی ساده، اصلا خیلی چیز پیچیده ای نیستش. اولین مطلب کشش مولکولی هستش، کشش بین مولکول. و دومین مطلب هم که خیلی مهمه نیروی وزن ستون مایع هستش. فشار رو اینجوری بررسی. حالا فشار توی مایعات رو ما بهش جلسه بعد خواهیم پرداخت قطعا و من اینجا نیاوردم، ولی فشار تو گاز رو گفتم بیارم چون ما خیلی با این مطلب حالا شاید خیلی نمیگن حالا یا اینکه از قلم میافته، ولی دوست داشتم من خدمت شما بگم که فشار تو گازها هم به این ترتیب هستش. فشار تو مایعات رو کامل میریم با هم دیگه بررسی میکنیم. فعلا این دو تا رو از من داشته باشید تا انشالله اونو بررسی خواهیم کردش مایعات رو. میرسیم به بخش جالب، بخش اینکه اصلا چرا مکانیک سیالات اینقدر مهمه برای ما، یعنی چه حوزه هایی هست برای مکانیک سیالات. شما به عنوان یک کسی که مهندس مکانیکی و میخواید تو حوزه حالا میخواید تو این حوزه سیالاتی وارد بشید یا ادامه تحصیل بدید، بهتره بگم به شما که این 4 تا عکسی که الان میبینید تازه یه درصد کمی از فعالیتایی که مکانیک سیالات داره. مکانیک سیالات فقط یه درس دانشگاهی نیست، یه زیرساخت که بخش بزرگی از دنیای مهندسی و طبیعت رو تشکیل میده. دوستان یه مثال خیلی ساده خدمت شما بگم. تو همین قسمت ماشین ها مهندسی خودرو تعداد زیادی پدیده وجود داره که بدون مکانیک سیالات اصلا قابل تحلیل نیستش. اولین چیزی که ما میتونیم بگیم سیستم تزریق خودرو هستش و حالا مثلا تزریق سوخت البته منظورمه و حالا خودروهایی که سابقا کاربوراتی بودن حالا کاربوراتورشون این اختلاط سوخت و هوا یک مسئله کاملا سیالاتی هستش. و مثلا حالا احتراق بخش احتراق اصلا خودش یه مبحث کاملا سواست. اینایی که من خدمت شما میگم احتراق مثلا داخل سیلندر و خروج گاز از اگزوز، این اگزوزی که مثلا شما گازی که داره استخراج میشه همه دست مهندسی مکانیکه ها. یعنی فکر نکنید که هر کسی میتونه این مباحث رو مدل سازی بکنه. همین جریان‌های گاز داغی که خب اونجا گاز بسیار داغه با یه دما و فشار بسیار زیاد، اون انتقال مومنتوم و انرژی که اونجا صورت میگیره بسیار برای ما مهم هستش. و سیستم تهویه مطبوع خودرو، گرمایش، سرمایش که حالا سرمایش کولرش مثلا هستش، کولر خودرو یکی از
مباحث دیگه ای هست که ما داریم. سیستم خنک‌کاریش، یعنی شما آب رادیاتور در نظر بگیرید، نمیدونم رادیاتور رو اصلا به طور کامل، پمپ آب رو در نظر بگیرید، اینا همه یکی از بخشای کوچکی هستن از این فعالیت هایی که توی فلوید مکانیک هستش. برای تک تک اینا خیلی جالبه، مثلا دنیایی دارن، یعنی مقالات بسیار گسترده‌ای تو هر کدوم، توی بهینه کردنشون، نوآوری هاشون بسیار زیاد هستش. یعنی علم مکانیک سیالات یه علم بسیار پیچیده، نه که پیچیده به عنوان سختا، به عنوانی که واقعا سر و تهش خیلی بازه، نمیشه گفت یه جایی آقا مثلا این بسته شد تا اینجا دیگه تمومه، نه ادامه داره، میشه کلی روش کار انجام داد. حالا مثلا ما تو مقیاس بزرگتر حمل و نقل رو فرض مثال در نظر بگیرید، آقا هواپیما رو، نمیدونم فضاپیما، عرضم خدمت شما موشک ها، حالا کشتی و ما داریم، موتورهای جت رو داریم، و توی بحث توربین ها، ما توربین های بادی، توربین های که برای نیروگاه های بخار اینجا وجود داره، کاملا اصلا توی نیروگاه اکثر یه قسمتی داریم، قسمت آب و بخار، که کلا کارش اینه که از انرژی مکانیکی ما انرژی الکتریکی تولید بکنیم، که این باز خودش بحث مکانیک سیالات هستش. امواج اقیانوس، بادها، عرضم خدمت شما، اینا یه نمونه کوچیکی هستن از حوزه مکانیک سیالات. ببینید کلا من اینجوری به شما بگم، هر جا که سیال حرکت میکنه یا نیرو منتقل میکنه، ما مکانیک سیالات رو داریم بدونشه. مثلا خیالتون راحت باشه که ما مکانیک سیالات رو حتی توی بدن خودمون هم میتونیم پیدا بکنیم.